امروز بعضی مادر ما نماز یک طرف بیستد، از سحر تا بگه در کوچه به کوچه رایان میگذره. از مردا در کوچه ها زنا بسیار هستند. بزرگا گفتیان که بزرگای تاجیکامون گر هست تو را هوای مردی بر سر، بیرون مگذار ایال خود از خانه بدر. شاخه که از سر دیوار برون آرد و سر، از میوه او طمع کند هر ره گذر. عایشه مادرمون از مرده ها شرمی داشت. وقتی درون قبری پیغمبر گرامی اسلام حجرش که داخل میشه زیارت، در سرش حجاب میکرد. حضرت پیغمبر خدا خواب بود، حضرت عمر خواب بود، حضرت ابوبکر خواب بود، حجاب کرده می درآمد. شاگرداش میگفتن که مادر جان چرا تو پیشتر حجاب نمی کردی، امروز حجاب کردیم؟ میگفت که من از عمر شرم دارم، پیشتر پیغمبر خدا شوهرم بود، نکاحم بریده نمی شود. و حضرت ابوبکر پدر جانم بود، لکن عمر برای من خویش تبار نیست، از عمر شرم دارم. شاگرداش میگفتن که آخر این در تگ خاک است، میگفت که از روح شرم دارم. امروز مادر تاجیک از زنده ها شرم نمی دارد. در کوچه که میگذاری چشماش به مثل سویتافور نگاهت میکنم، مرو میانیمه که بکنم او روی شانیمه نمی کند. این سبب چی است؟ سبب بیناموسی. مردها بیناموس شدن، زناشون تربیت کرده نمیتوانند. امروز چی برازد است این مردمی تاجیک که فقط خانه انداز، دیتجه خانه انداز، ماشینی ماکسیما بگی، ماشینی مرسدس بگی. بچهش از راسته تلفن میکنم، خب دادا جان چی کمبودی داری؟ بچم دلار ندارم. آخ خدا خاک در سرت، نمیگی بچم بیا زن در کوچه گشت است، سطر ندارد، دختر یوبکه میپوشد، در کوچه های بازار کویبش میگردد، بیا دختر تا صاحب شو، بیا زن تا صاحب شو، از پولتم بیزارم، از دلارتم بیزارم. این گپ ماندگی بچم حاضر نیا. همسایه ماشین گرفت تا پولی ماشین کار نکردی نیا. همسایه دو اتجه خانه انداخت تا پولی همون راهی نکردی نیا. روز میشه بیچاره که از دنیا میگذره، خانه‌اش ای سرش میماند. فقط در عذاب روز قیامت به این کمبوتی مان، به این کیلونامون بی ستر، به این دخترامون بی ستر در این کوچه گشتنشون ما چی کار میکرده باشیم؟ امروز تا دخترامون گوشپار طلا نباشم، دیوان نباشه، ما قرآن فراموش کردیم، حجاب فراموش کردیم. پدران عزیز دختر تا قرآن بوده، حجاب پوشانشه، بگو دختر جان تر خدا برکت یاد. جوان عزیز وقتی به ناموسی آمده است، وقتی آمده است که مسلمانی تو آشکار بکن، زنی مسلمان بگی در زنگیریت خطا نکن، از خانه بای نگی. خسرم بای گفته ماشین میخره تا زن تا آوردن خسرت میگیره سود میکنن، یا خداوند میزنه در یک کارش میبینی که به پول شد. دختری مسلمان بگی خدا برکتت میتید. و طبق فرموده رسول اکرم زن از چهار چیاد نکاح کرده میشد، فعلیک بدینها تربت یداک. پیغمبر خدا میگه دیندار بگی تر خداوند آبرو میتید.